شاه و شهبانو در کودکی به شاه دخ یاد دادن که نعمات سرزمین مال همه اوناییه که بهش رسیدگی میکنن. حکومت کردن با مهر و محبت رو بهش یاد دادن، چون تقدیر این چنین بود که در آینده رهبری کشور رو در دست بگیره. بنگر به این سرزمین و خونمون، به جایی که یک بذر میکاریم، به این امید که چیزی در بیاد، قلمرویی برای آزادگان. هرچی میخوای باشی و آرزو کن، بگو میخوای فردا روز که یا ببینی. برو. اینجا فقط آبه، مادر و پدر و دختره، و کسی که روزی حاکم میشه و چیزای خوب و رشد میده. یکی که بی باکه، اون بی باکه، یکی که زیبا، اون زیباست، یکی که شجاعه، شجاعه، یکی که منصفه، منصفه. آرزو کن تا تو همونو ببینی.